خدای قادر سبحان رو بی نهایت متشکر و سپاسگزارم از این که این توفیق رو به حقیر عنایت فرمود تا در جمع گرم و پویا و صمیمی مردم این منطقه و این روستا و این مرزبون قرار بگیرم و شرف حضور پیدا کنم و از نزدیک با جوانان و در رأس همه علمای اعلام و کرام دیدار و ملاقات داشته باشم. الله ذوالجلال رو خواهانم که این دقایقی یا این لحظاتی که با هم هستیم اون چی که مورد رضای اوست بر زبان بنده جاری بفرماید و به همه ما توفیق عمل کردن عنایت بفرماید. با توجه به اینکه جمع کثیری از علمای اعظم اینجا تشریف آوردن و شاید اسامی همه بزرگواران رو آشنایی نداشته باشم، ولیکن به هر حال از همه این علمای بزرگوار پوزش می‌طلبم که در محضر این بزرگواران گستاخی صحبت کردن و بی‌ادبی است در واقع، ولیکن برای فال به نام من بیچاره زدن. از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض میکنم این محفل و مجلس فرخنده و مبارک رو خدمت دو تا داماد عزیز و بزرگوارمون جناب آقای عزت الله فدایی و برادرشون نعمت الله فدایی قدرت الله و خانواده محترم حاجی عزیز رحیمی که خانواده عروس هستند که چون این مجلسی رو تدارک دیدن و برگزار کردن. این بسیار جای خوشحالی است، جای شادمانی است و جای مبارکبادی است. الله ذوالجلال این مجلس رو به بارگاه خودش قبول بفرماید و از این دو تا زوج یعنی 4 نفر عروس و داماد فرزندانی صالح و نیکوکار تحویل جامعه بشری انشاءالله بدهد. قطعا در ذهن بسیاری از جوانان به ویژه لحظاتی که عروسی ها رو این چینینی میبینند سوال ایجاد میشه و شاید به صورت طعنه و یا تمسخر و استهزاء بر مجالسشون یاد کنن که ای بابا ما رفتیم عروسی ولی دیدیم اونجا عزاداری هم بدتر بود. مگر میشه عروسی رو هم داخل مسجد گرفت؟ مگر میشه تو عروسی هم سخنرانی کرد؟ مگر میشه تو عروسی هم قرآن خوند؟ اصلا عروسی جایی حرفاست مگر؟ خب قطعا فرهنگ ما اینطوری شده، تو مردم اینجوری جا افتاده که هر جا عروسی است حتما چند نفر لات و الوات میان اونجا، چند تا ساز و ارگ میاد اونجا، زنهای بی حجاب میان اونجا، جوانان معتاد و بی مصرف میان اونجا، انسانهایی از خدا بیخبر اونجا حضور پیدا میکنن. مسجد دیگه یعنی چه؟ قرآن خوندن سر تعزیه ها الان گران آمده، چه برسه به سر عروسی ها؟ قطعا این همه سوال است و شاید تو ذهن بعضی از شما که اینجا حضور داشته باشید این سوال ایجاد بشه و شاید این دو تا داماد عزیز ما هم آماج استهزاء و یا آماج سوالات طعنه برانگیز جوانان قرار بگیرن که آقا دیگه این چه عروسی بود و حال نکردیم. به جای اونها من جواب میدم که جوانان عزیز، برادرای بزرگوار، خواهران محترمه، به خدا قسم، به والله قسم، امروز خوشحالی و شادمانی و مبارکبادی نصیب این دو تا جوان است که نقطه نخست زندگی خودشون رو، آغاز زندگی خودشون رو صلوات بفرستیم. دوستان همون در رو باز بگذارم بقیه هم بشینن، تا ما در رو باز بگذارم بقیه هم بشینن که ما صحبت ما رشته کلام از دست ما در بقیه هم بشینن. 3-5 و بقیه مسائل همه وقتش هست، فعلا وقت صحبت و وقت رو زیاد مصرف نکنیم. چرا؟ چون که الان در این مجلس قطعا فرشتگان پروردگار عالم حضور دارن. من نمیگم، این حدیث صحیح رسول خداست که هرگاه قومی در خانه‌ای از خانه‌های خدا انگیزه الهی داشته باشند به هدف احیای دین،
به هدف احیای سنت نبوی حضور پیدا بکنن، الله ذوالجلال فرشتگان خودشو دستور میده تا دور این مجلس احاطه بکنن. و الله یتباهی بهم الملائکه، و الله ذوالجلال بر چنین مجلسی به فرشتگان مقرب خودش مباهات و افتخار میکنه که بندگان من میتونستن این دوتا جوان قدرت الله و برادرمون نعمت الله این مراسم رو قطعا 100% با فساد اخلاقی برگزار میکردن، با مفاسد اجتماعی برگزار میکردن، با لهو و لعب برگزار میکردن و نهایتا با معصیت خدا. اما آمدن همه این موانع رو در نوردیدن، همه این مشکلات و معضلات رو زیر پا گذاشتن، صدها رو شکستن و این مجلس رو فقط برای رضای خدا گرفتن. پس بندگان من، فرشتگان من، شما شاهد باشید که این دوتا جوانی که نقطه صفر زندگی اونها با عبادت، با سنت رسول الله و در خانه الله و با حضور علما و افراد صالح برگزار شده، مطمئن باشید، شما شاهد باشید که من گناهان گذشته اونها رو معاف کردم. این حدیث رسول الله. و متاسفانه امروز واقعا جای افته، جای تأسفه که میان نقطه صفر زندگی انسان با گناه و با معصیت و با دوری از الله بنیانگذاری بشه، شالوده زندگی انسان با گناه چیده بشه و اساس گذاری بشه. خب این زندگی رو درد چی میخوره؟ حالا 100 تا صلوات هم بفرستن، 100 تا چاریاری هم بگن، 100 تا تکبیر هم اونجا بگن، 100 تا مبارک بادم بگن، مبارک نخواهد شد. مجلسی مبارکه که برکت داشته باشه. چطور شما به یک جوانی که آمده کروات رو به گردنش انداخته و از اون طرف ساز و سرور داره میکوبند، یک جوانی که از خدا خبر نداره بهش بگه مبارک باشه؟ مبارک گویی اگر کسی بگه مبارک باشه هم مسئوله. چطور مبارک باشه؟ اینی که آمده تیشه رو برداشته به ریشه سنت های رسول الله میکوبه، اینی که تیشه رو برداشته، خنجر زهراگیر رو برداشته و قلب نازنین رسول الله رو آماده حمله قرار داده، چطور بهش میگه مبارک باشه؟ این مبارکی نداره، هرگز با برکت نخواهد بود. مجلسی مبارکه که از اون برکت تولید بشه، مجلسی برکت داره که برکت خدا و رسول، دست با برکت خدا و رسول در اون مجلس باشه. واقعا این مجلس شایان تقدیر تبریکه، این مجلس شایان مبارکبادی هست، چون که حداقل گناه اینجا صورت نمیگیره، اگه ثواب که قطعا ثواب هست. در هر حال سروران عزیز، بزرگواران، به خدا قسم عزت اینجاست، بزرگواری اینجاست. جمعورا من میدونم شما دنبال عزت و دنبال مطرح شدن. اون جوانی که ساز و دولم میاره مرض نداره، مرض ساز و دول تو گلوش گیر نکرده، اونم به خاطر شهرت که بقیه بگن اوه یک مراسم رفتیم نبودید شما، یک بزنه و کوبی بود، 3 تا دستگاه ارگ میزد و 3 تا گرگ و چند تا ساز و قاز با هم دیگر شده بودن همصدا، نبودی که چه حالی کردید به خاطر اینکه دنیا شهرت بشن، مشهور بشن و حرفشون بزنن. خب این یک راه شهرت درسته، ولی آیا راهش درسته؟ مطمئن باشید که عزت تو این مجالسه. همه میگن به به در مجلس فلانی دیگه گناه نبود، حداقل خدای عزوجل تعریف میکنه. این خیلی مهم هست. ما بسیار از عروسی ها رفتیم در مناطق مختلف، مناطق ترکمنشین، مناطق بالا پایین، در حال در بلوچستان رفتیم، در منطقه تایبات رفتیم، سیدی ها اینا پخش شده تو جامعه، بسیار هفته خوردن، خدا گواهه. زنگ زدن بسیاری از جوانان تو همین ماه آینده چندین ده ها شاید عروسی ما بزدیم برای دوستان که اینجا خدمت دوستان بریم از نزدیک صحبت کنیم. این به هر حال جای افتخار. اگر عزت هم میخوای واقعا اینجاست. کانالش رسیدن به عزت دنیایی و اخروی اینجاست، در چنین مراسمی، در چنین مجالسی، در چنین محافلی که خدای عزوجل از انسان راضی باشه و خدا نکند، بحثم اینه که خدا نکند که شالوده زندگی انسان با گناه. الله عزوجل همه ما شما رو پاک به دنیا آورده، کل مولود یولد علی الفطره. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید هر انسانی که به دنیا میاد، هر فردی که قدم به عرصه گیتی میگذاره، الله عزوجل ابو جهل رو از ابتدا ابو جهل نکرده بود، ابو لهب رو از ابتدا اون صفت خنزیری و خباثت رو در سرشت و در طبیعت او قرار نداده بود، بلکه فطرت پاک، این قلب سالمی که نصیب رسول الله شد، اون قلب سالمی که نصیب ابوبکر صدیق و عمر فاروق، دقیقاً همون قلب ابو جهل و ابو لهب هم داده شد. کل مولود یولد علی الفطره، یعنی همین قلب صحیح مانند آینه. همه الله عزوجل قلب‌های ما رو مثل آینه تحویل داده.
پس پاک به دنیا آمدیم، پاک به دنیا آمدیم، آینه صاف و صیقلی تحویل من و شما داده شده بوده. حالا اگر بیاد انسانی که پاک به دنیا آمده با انواع گناهان و معاصی بگیره این آینه رو زنگارود بکنه و این آینه رو ملوث به گناهان بکنه، قطعا متوجه باشید سروران عزیز که هر بلایی که به سرش آمد از خودش باید بدونه. نباید انسان گناهکاری خودش را به گردن خدا بندازه چون خدا خواسته بشه. نه، خدا برای هیچ کس بدی رو نخواسته. الله عزوجل خیر رو، خوبی رو به همین خاطر انبیا علیه السلام و قرآن عظیم‌الشان و کتاب‌های آسمانی فرستاده. برادران بزرگوار و سروران عزیز، صحابه بزرگوار رسول خدا از زمانی قله‌های شامخ مجد و عظمت رو طی کردن که آمدن معاصی و گناهان رو ترک کردن. بحث اینجاست. نماز نفل خواندن زیاد ملاک نیست، ارزش چندانی هم نداره. تلاوت‌های متوالی قرآن اگرچه که با ارزشه ولیکن به قدری کارایی ندارد. نمازهای نفل، حجهای تمتع مفرده، حجهای نفلی، هیچ یک از اونها به اندازه اجتناب از گناه ها. زمانی میتونه انسان قله‌های شامخ عبادت رو فتح بکنه که ابتدا از گناه بکشه خودش رو بیرون. صحابه همین کار رو میکردن، همین که لا اله الا الله محمد رسول الله رو میخوندن نمیفتن نماز بخونن، میامدن گناه رو ترک میکردن، گناه رو اجتناب میکردن. فضالت ابن عمیری که از اصحاب رسول الله است، ایشون میدونی کی بود؟ ایشون مأموریت قتل رسول الله رو به عهده داشت، یعنی خنجر زهرادین را داخل لباساش پنهان کرده بود، میلیون‌ها دلار پول گرفته بود تا اینکه محمد رو نابود بکنه. با این عزم جزم حرکت کرد. ایشون یه دوست دختر داشت، همیشه باش ارتباط داشتن، مثل که بعضی جوانای ما متاسفانه دارن. و قبل از این که بره به خانه کعبه پیامبر در حین طواف بود، دوست دخترش آمد سر راهش گفت فلان کجا داری میری؟ من منتظرتم، با هم قرار گذاشته بودی، قرارتو فسخ نکن. گفت های عزیزم، دوستم، من یه دغدغه خاطر دارم، شورش و بحران ذهنی دارم، تا زمانی که این شورش رفت نشه من هیچ انگیزه‌ای و هیچ اشتیاق و علاقه‌ای به زن ندارم. چیه؟ من تا زمانی که محمد نابود نکنم آب به گلوام فرو نخواهد رفت و تبسم بر لبانم نقش نخواهد بست. من ابتدا مأموریت دارم محمد رو بکشم. گوش بدید اینجا. آمد با این انگیزه شوم و قصد سو دور خانه خدا رو طواف میکرد، به اصرار خودش الله الله میزد، خودشو به رسول الله نزدیک میکرد تا اینکه این خنجر زهراگین رو به قلب نازنین رسول الله فرود بیاد و خورشید نبوت رو خاموش بکند. پیامبر خدا همین که چهرهشو برگردون فضاله رو دید، عالم وحی جبرائیل امین خبر داد که اذ یمکر بک الذین کفروا لیقتلوک او یخرجوک. یا رسول الله فضاله قصد سوی دارد و میخواد قلب نازنین چرا مورد ضرب قرار بده. رسول خدا پرخاش نکرد، ناراحتم نشد، آمد اونجا گفت فضاله چطوری؟ گفت خوبم یا رسول الله. چرا آمدی؟ آمدم طواف کنم، آمدم تو رو ببینم. شروع کرد به التماس، شروع کرد به اصطلاح نموری و چاپلوسی. رسول خدا گفت بیا جو. فضاله ترسید. رسول خدا دستش گذاشت رو قلب فضاله، گفت پروردگارا ای مصرف القلوب، قلب فضاله بیان تو انگشت ولاتیف توست، خدای قلب فضاله رو بتابون. فضاله میگه همین که دست نازنین رسول الله تو قلبم آمد، سردی و خنکی عجیب احساس کردم، دست رسول الله رو فشردم بسیرم، گفتم لا اله الا الله محمد رسول الله. یا رسول الله دست تو بر ندار از رو سینم و قلب و روح روانم که از دست در نور میتابه در سراسر وجودم. یا رسول الله بذار دست تو سینم باشه. پیامبر خدا دستشو کشید گفت فضاله برو طواف کن. حرکت کرد. فضاله آمد بعد از طواف، اون دختر خانم سر راهش ایستاده بود. گوش بده اینجا، یه دقیقه قبل مسلمان شده، 5 دقیقه قبل لا اله الا الله خوانده. گفت فضاله بیا، تو حتما مأموریت تو انجام دادی، بیا منو ببین. گفت برو گم شو که الله ذوالجلال از صحبت کردن با تو منو ممنوع کرده. من عاشق جمال رسول الله هم، من عاشق دیدار محمدم. من رفته بودم محمد بکشم اما گل پرپر شده رسول الله. 100,000 جان و دل بادا فدایت یا رسول، عرض حال خود نمایم از
از برایت یا رسول، توتیای هر دو چشمم خاک پایت یا رسول، کاشکی در خواب می دیدم لقایت یا رسول. کاش که الان رسول الله دست بلا کیف خودش رو قلب جوانان ما میذاشت و میگفت ای جوان، نری نزدیک گناه و معصیت که تو را خواهد سوزان و زندگی رو برای جهنم خواهد کرد. سروران عزیز، برادران بزرگوار، حدیثی که خدمت شما قرائت میکنم حدیث بسیار مهمی است. پیشینگویی های رسول خداست که امروز در جامعه متحقق شده. پیامبر خدا همه مسائل را بیان کرده، مقصر ماییم، نخوندیم، نفهمیدیم، نشنیدیم تا به حال. امروز بشنویم. این مجلس عروسی بهانه است، این مجلس عروسی بهانه است، بهانه‌ای برای اینکه ما به خدا نزدیک بشیم. مبارک این عروسی که ما رو به خدا نزدیک میکنه. مبارک باد به شما دوتا جوان که این همه جوان را میخواد به خدا. یه ترقی، یه جهش، یه حرکت، یه سیر سعودی، یه ترقی، این خیلی مهمه. رسول خدا یه پیشینگویی کردن، گوش بدید ببینید متحقق شده یا نه. فرمودند 5 حالت هست، 5 حالت هست که من میترسم امتیان من به این 5 حالت گرفتار بشن و 5 حالت رو الله عزوجل بر اونها طاری میکنه. اول فرمودن زمانی که بی حیایی، بی حجابی، بد حجابی در جامعه اسلامی صورت بگیره، الله عزوجل امراض گوناگون را و طاعون را بر اونها مسلط میکنه. گوش بدید اینجا کثافاتی که تو قلب ماست، تو قلب جوان ماست به شکل معصیت و گناه، خدا گواه است که اینها وبا تولید میکنه. ایدز امروز آمده، سارس آمده، بیماری‌های لاعلاج سرطان آمده. در هر 16 تا 20 دقیقه 4 نفر بیماری ایدز گرفتار میشن. 55 میلیون و 500 هزار نفر فقط تو دنیا ما بیماری ایدز داریم. شوخی که نیست. 218 میلیارد نفر معتاد داریم. اینا همه بیداد داره میکنه. حداقل بالای 20,000 بیماری ایدزی فقط ما تو ایران اسلامی داریم. مگه ایدز از کجا میاد؟ سیلیه مگر؟ یا از تلویزیون میاد؟ نه. 80% بیماری ایدز یا 70% از راه بی‌حیایی و زناست و 20-30% از راه اعتیاد و تزریق. اینها مشکله. سروران عزیز، اینها مشکله. اگر زمانی بی‌حیایی در جامعه بیاد، بی‌حجابی بیاد، الله عزوجل بیماری‌های مختلف را، زنا بیاد در جامعه، الله عزوجل بیماری‌های مختلف را اونجا سرازیر میکنه. امروز این همه ببینید تو بیمارستان سر بزنید ببینید چه خبره، ببینید چه حیاهویی در جامعه برپاست. به خاطر چیز؟ به خاطر همه بی‌حیایی و بی‌حجابی است. دختر مسلمان امروز حجاب اسلامی، خواهرات گوش بدن، حجاب اسلامی شده یک حالت تئوری، حجاب اسلامی شده یک کابوس. تو کتاب‌های و چیزای خونده بودیم، روز به روز آمار بی‌حجابی داره میره بالا، روز به روز شلوارها تنگتر میشه، روز به روز روسری‌ها روز 4 متر عقب میره، شلوارها از بالا از پایین پاچه‌های شلوار بالا کشیده میشه. اینا همه چی هست؟ به خاطر اینکه مد غرب اینه، به خاطر اینکه در فلان ماهواره این چیز رو دیدن. بی‌حجابی داره بیداد میکنه، زنا داره بیداد میکنه. به خدا قسم در روزنامه خراسان من خودم خوندم، یک جوان نوشته بود بعد از 340 تجاوز به عنف، الله اکبر، یک جوان 340 تجاوز به عنف یعنی 340 زنای به زور بعداً دستگیر شده، حکم اعدام شود. یک جوان تو جامعه اسلامی است، تو خانواده اسلامی است. اسمش هم چیه؟ محمد. اسمش هم چیه؟ احمد. اسم دختر چیه؟ سمیه. اسمش چیه؟ عایشه. اون سمیه برای دین تکه تکه شد، این سمیه ما شمشیر برداشته و دین رسول الله را تکه تکه میکنه. اون محمد برای دین جگرش داد، اون حمزه برای دین جگرش پاره پاره شد، اون مصعب برای دین دوتا دستاشو فدا کرد و اون جعفر دوتا دستشو فدا کرد و این جعفر و مصعب ما شمشیر برداشته و دین رسول الله را آماج حملات قرار داده. باید منتظریم که بیماری ها جناب مولوی، این بیماری هم از کجا آمده، کجا است؟ این بیماری از ماست که بر ماست. کس نخارد پشت من جز ناخن انگشت من. اینها همه گستاخی بدبختی که هرچه بر تو آید از ظلمات و غم،
آن ز بیباکی و گستاخی است هم، هر که گستاخی کند اندر طریق گردد اندر وادی حیرت غریب. این واقعیته. این کسی که ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم، هر کس سرنوشتش تغییر بکنه خودش مقصره، خودش گناه و الواتی کرده. خدا نکنه سروران عزیز این بی حیایی و بی عفتی که امروز در میان زنان به ویژه راه افتاده به خانواده های ما سرایت بکنه. خیلی مواظب باشید، مواظب رفت و آمد تلفن های دخترها باید باشید، دخترامون مواظب باشه. خدا نکرده به مدارس میرن، گرگه ها زیادن، من نمیگم خدا نکرده نسبت به فرزندان ما بی اعتماد بشین، ولی گرگه های گرسنه خیلی زیاد شدن، گرگه هایی که همه جا منتظرن تا ناموس و عفت و حیای انسانیت رو از بین ببرن. یکی از برادران مولوی صحبت میکرد که دختر مسلمانی، دختر 8 ساله‌ای رو خدا گواهه از داخل در به منزلش دزدیده بودن، برده بودن، بعد از 5 روز بهش تجاوز کرده بودن به یک دختر 8 ساله. تو جامعه اسلامی رحم نکرده. این همه تو جامعه اسلامی داره صورت میگیره. پس بیایید سروران عزیز، برادران بزرگوار، این میخواد بیماری ها رو به حد 0 برسونید. اگر میخواد بی حیایی ها رو به حد 0 برسونید، فقط باید جلوی ارسال این بی حیایی ها رو از رو جذب بکنید، چون خصوصا در چنین مراسمی، اگر این مراسم غیر اسلامی نبود قطعا اینجا زن و مرد با هم قاطی بودن. دیگه اونجا دیگه این پرده حیا و عفت بین برادران و خواهران نبود. الان که توران میآمدیم توی عروسی همچین قضیه رو برادران دیدن، سمت چپ جاده توی مراسمی دیدیم که بله ساز ابلیس داره میکوبه، تعدادی هم دارن میرفتن، همه با هم، پرده‌ای هم نیست. پس بیاییم واقعا اگر میخواد بیماری ها به حد 0 برسه، اول جلوی بی حیایی رو بگیریم. دوم فرمودن زمانی که شراب، موسیقی، ساز و سرنا در جامعه رواج پیدا بکنه، الله ذوالجلال زلزله ها رو در میان اونها رواج پیدا میده. شما فکر بکنید این زلزله های خطرناکی در جامعه صورت میگیره مال چیه؟ چند سال قبل، 2 سال قبل در بم، فاجعه ملی ما در بم، در عرض 12 ثانیه بیش از 50,000 نفر از هموطنان ما رفتن دار دنیا را بلا گفتن. یکی میگفت که لعنت به تو ای طبیعت گناهی نداره، این زمین در اختیار خداست. یکی میگه آقا مواد مضاد و سیار داخل زمین حرکت کرده، زمین به این شکل شده، اینها همه رو از عینک فیزیکی و نمیدونه مسائل مادی و چشمهای مادی بررسی میکنن که آقا مواد سیار داخل زمین به حرکت در افتاده، فلان جا نارسایی زمینی شده، اینجا زمین تکان خورده و فلان چندین نفر مردن. قهر طبیعت، قهر زمین، همینا حرف. زلزله ها رو رسول الله میگه از زمان میاد که شراب و موسیقی در میان جامعه رواج پیدا بکنه. 40,000 نفر، 50,000 نفر شب جمعه بود آمدین، بسیار جشن تولد داشتن، بسیار جشن عروسی داشتن، بسیار تا ساعت 12 یک شب زن و مرد با هم زدن و کوبیدن و رقصیدن. بعد شب که رفتن بخوابن گفتن اشکال نداره فردا تعطیلی تا ساعت 2 لنگزور هم میخوابیم. خبر نداشتن که این سرگذاشتن دیگه برداشتنی نخواهد داشت، این سرگذاشتن دیگر برداشتنی نخواهد داشت. لخت مادرزاد بسیاری از داخل آوارها آوردن بیرون، لخت مادرزاد. دست جمیل، حجاب و حفت و حیا رفته بود. خدای عزوجل سروران عزیز دعا کنید که بعد از مرگ انسان رو رسوا نکنه. این خیلی سخته. بعد از مرگ آبروی انسان نریزه. 2 تا جوان رو در شبکه جهانی اینترنت نوشته بود، احمد و عبدالناصر، 2 تا جوان مسلمان، کار اینها چی بود؟ الواتی و بی‌حیایی صبح تا شب، مثل بعضی از جوانان ما که خدا و دین و قرآن در قاموس اینها نیست. صبح می‌آمدن ساعت 9 تا قرار می‌گذاشتن، میرفتن تا ساعت 12 شب تو شبکه جهانی اینترنت. قصه نیست، داستان نیست، مال اصل حاضره. بیا تا به شما سایتشو بدم. بعد یه روز احمد میاد سر قرار ساعت 9 10 11 12 ای بابا عبدالناصر نیومد، چی شده؟ دیشب تا ساعت 12 شب با هم دیگر بودن. بعد ساعت 12 شد موبایلش زنگ خورد، گوشی رو برداشت، یکی بهش میگه آقا به خاطر فوت رفیقت عبدالناصر بهت تسلیت عرض میکنم. گفتم چی؟ دروغه. بعد این مرگای نازاری اصلا باور نمیکنه، 2 تا رفیق با دیشب با هم دیگر بودن، با هم قطار بودن، یهو بیمیره اصلا باور کرده نیست. مریض نبوده که مگه مریضی انسانو میکشه؟ تصادف نکرده مگه تصادف انسانو میکشه؟ گلوله جنگ دعوایی مگر جنگ و دعوا انسانو میکشه؟ نه، همه اینا حرفه. ای دوست از محبت دنیا کنار شو، از این گذر به درگاه پروردگار شو. عمرت کثیر نیست و غافل چرا شدی؟ ناگه اجل درآید گوید سوار شو. این حرفا نیست.
کو حشمت سلیمان، کو سهولت سکندر، کو بام و قصر قیصر، کو حکم کامرانی، کو خاتم رسولان، سردفتر قبولان، کو ثبت و نسخ قرآن، کو وحی آسمانی. مادر کجا، پدر کو، دختر چه پسر کو، چندین هزار سر کو، آخر تان چنانی. قافله رفتن ما هم میرویم. فکر نکنید که عمر نو بهتون میدن، اگرم بدن میگیرن. در حال کار نداریم. گفتم دروغه. گفت اگر دروغ یا راست، ساعت 2 بعد از ظهر مسجد جامع جنازه‌شو میارن. مسجد جامع بیا. مسجد جامع رو بلد نیستم، چون که تا به حال 2 رکعت نمازم نخوندم. از سر صدق صفا آدرسشو بگیر، از سراغ به عراق میرید. آمدم آدرس مسجد جامع رو، مردم جمعن منتظرن. آیا درسته؟ آیا ممکنه اون احمد خوشگلی که اون عبدالناصر که تا دیشب میخندید الان تبدیل به یک مجسمه بی تحرک شده باشه؟ منتظر میمونم، فکر نمیکنم، باورم نمیشه. استاد 1 ساعت 2 ساعت تا اینکه دیدم بله جنازه بی تحرکی را رو دستها دارن حمل میکنن. اون احمدی که بازوهای توانا داشت الان تبدیل شده به یک مجسمه بی تحرک و خشک و بی مصرف. اون چشمای ناز تبدیل شده الان به تاریکی. این دندونای زیبا الان نصیب کرمه ها خواهد شد و اون لبهای قشنگ دیگه نمیخندن. خدایا مگر ممکنه؟ بله حرکت کردم، گفتم من باید ببینمش. صورت سرخ کردم، نگاه کردم، بله عبدالناصره. شو اما دیدن این واقعه 1000 مار و عقرب تو بدن من زنده کرد که اگر تو الان میمردی این آبرو بی آبرویی رو کجا میبردی؟ جوان، خدا نکند من و تو هم بمیریم، خدا نکند من و تو هم از دنیا بریم و زمین راهمون نده. زمین من و شما رو قبول نکنه، واقعا سخته، واقعا مشکله. این زلزله‌ای که در بم آمد، من میگم حدیث رسول الله میگه به خاطر زناها، به خاطر موسیقی ها، به خاطر شراب، به خاطر اعتیاد، به خاطر این مسائل. فکر میکنید شراب مگر چیزی کوچیکی است؟ امروز میاد تو کشور الحمدلله تو ایران اسلامی خیلی خوب با این معضل داره به اصطلاح مبارزه میشه، ولی تو کشورهای اسلامی افغانستان آقایون میشن لایحه تصویب میکنن، مسببه تصویب میکنن تو مجلس شورای اسلامی. آقا تریاک این مشکل رو داره، تریاک اینطوری است، مواد مخدر اینطوری است، باید حرام بشه، باید ممنوع بشه. ولی از شراب که حرام قطعی قرآن عظیم مشنس دم نمیزنن. بطری‌های شراب رایج رایگان تو کشور افغانستان داره پخش میشه و اینجاست که این زلزله ها میاد. چند ماه بعدش تو سونامی جزیره ارسال خدمت شما سریلانکا، اقیانوس هند، تایلند، بانکوک، بقیه جاها 200,000 نفر، شوخی نیست به زبان راست میاد، 200,000 نفر در عرض چند دقیقه رفتن که اصلا در دنیا نبودن. این زلزله مال چی بود؟ قسم یاد بیکرد، شما حتما از اخبار شنیدید، فقط مردمانی سالم بودن که درون مسجد بودن. هر فردی که داخل مسجد بود فقط نه مرده بود، هیچ کارم نشده. اینها رو ما به چشم داریم میبینیم. آخر چرا درس عبرت نمیگیریم؟ متاسفانه میری دنبال مسائل متافیزیکی میچرخید که آقا چرا این از دنیا رفته، چرا اینطور شده، علت چی بوده، سبب چی بوده، انگیزه چی بوده؟ انگیزه گناه بوده، معصیت بوده. و سال گذشته در ماه رمضان در پاکستان به ممکنه هر لحظه این بوم خطر، این زلزله تو خانه و زندگی من و شما بیاد. حالا تو بیا ساختمان ضد زلزله بساز، مگه تو ژاپن نساخته بودن؟ چیکار کرد با اونها؟ مگر نسبی قضیه فاجعه ژاپن رو؟ اینها همه حرف کشکه. بیاییم بنیاد ایمان رو مستحکم و ضد زلزله درست کنید. غیرت عمری و غیرت علوی رو تو سینه‌تون بنیادین کنید. به خدا قسم پدر زلزله هم نخواهد توانست رو از بین ببره و هیچ گناه و معصیت. ولی متاسفانه اینها رو میبینیم به چشم خود مرگ کسان دیدم و ز خود غافل، بدا به من که زدم گوش خیش را به کری. همه چیز را دیدم، گوش خود را به کری زدم. یه آقای میگه با ملک الموت با هم دوست شدن، ارتباط گرفتن با هم دیگر. گفت ملک الموت، گفت چیه؟ گفت یه خواهشی ازت دارم، دوست از دوست هر چه بخواد قبول میکنه؟ گفت بله. گفت خواسته دارم. گفت چیه؟ گفت هر زمان مرگم آمد تو رو خدا در 15 روز قبل بگو فلانی مرگت نزدیکه، تو رو خدا آمادگی بکن. گفت چشم، من حتما این کارو میکنم. یه ماه 2 ماه قبل، اصلا چند سال قبل بهت میگم. میگه نه چند سال قبل خیلی زیاده، یه 2 ماه که مونده بود مرگم به من بگو فلانی مرگت نزدیک، حداقل من زادی راحله‌ای توشه‌ای بردارم برای آخرت تو دنیا بزنم بکو و اون 2 ماه رو عبادت کنم. گفتم چشم. اسرائیل گفت چشم. بعد حال سالها گذشت، بعد از چند سال آمد اسرائیل به سراغش. گفت ها اسرائیل، هی دوستم حتما آمدی به من خبر بدی که مرگم کی است. گفت نه، اتفاقا آمدم جان تو بگیرم. گفت بی انصاف، این شرط دوستی نیست، من تو با هم قول و قرار کرده بودیم،
من تو با هم دیگه عهد و پیمانی بسته بودیم که هر زمان که مرگم فرا برسه منو خبر بکنید. گفت چرا؟ من به قولم عمل کردم، من اینقدر برات احضاریه فرستادم، اونقدر چرا قرمز روشن کردم، اونقدر تو ذهن تو گوشت تلنگر کردم، ولی تو به قدری در دنیا غرق بودی که به هیچ یک از این هشدارهای من توجه نکردی. گفت چطور؟ گفت اولین کسی که تو روستاتون وفات کرد جوان همکارت اون احضاریه من بود. که ای برادر عزیز، این رفیقت بود، دوستت بود، همکارت بود، همسایت بود، برادرت بود، تو خانت بود. این من رفتم از دنیا، اون سخنرانی کرد برای تو، اون پیام من رسون که من رفتم تو هم پشت سرم میای، ولی تو اصلا توجه نکردی. اولین باری که تصادف کردی تو جاده و نمردی، بعد آمدی تو خانه گفتی آها اگر رانندگی من نمی بود، اگر فرمان اینطور نمی پوشیدم، اگر اینطور نمی کردم، اگر اینجور دنده عوض نمی کردم رفته بودم. دروغه، اون فرمان من پیچیدم چون که قرار بود به احضاریه بفرستم. تو آمدی از عقل و از رانندگیت نزدی. اولین باری که مریض شدی رفتی تو بیمارستان به اون لباس سفید پوشه ها رو به شکل پرستار دیدی، اونها پرستار نبودن، اونها احضاریه و اختاریه من اسرائیل بود که هر لحظه ممکنه اینجا جون تو بگیرم. اونجا بله گفتی خدایا شکرت، هر چی تو بخوای، هر چی تو بگی، ولی از بیمارستان که آمدی بیرون خدا و دین رو فراموش کرد. اولین باری که عرض خدمت شما چشمات و دنیا و طول و تادید اونها هم احضاریه من بود. اولین موی سفیدی که تو ریش یا سرت در آمد اون چراغ قرمز من بود. اون ریش سفید نبود فورا گرفتی سیاش کردی گفتی برو هنوز جوانم. نه، نزن وسمه بر ریش و ابروی خویش، جوانی ز دزدیدن سال نیست. اونها همه احضاریه و اختیاری من بود، ولی تو به قدری در زندگی دنیا غرق شده بودی که دیگه یک از اینها توجه نکردی. الان دیگه زمان رفتنه، الان دیگه هیچ فرصت، 2 رکعت نماز خوندنم بهت فرصت نمیدن. پس سروران عزیز، اینها همه در زندگی انسان میاد، اینا همه تلنگر ایجاد میشه فقط به خاطر اینه که درس عبرت بگیریم، بفهمیم واقعا این چراغ قرمز هایی که الله عزوجل سر 4 راه های عمر من شما در روشن میکنه همه هشداره، هشدارهای ایمانی است. حضرت حبیب عجمی رو که میشناسید، من اسمش تو تاریخ خوندید، یکی از اولیای خدا و یکی از سلاطین اقلیم عشق، یکی از بزرگان دین. میدونه ایشون یکی از سودخواران و رباخواران ماهر قرن خودش بود، عصر خودش بود. یعنی به حدی ایشون سودخواری مهارت داشت که تمام رزق روزی خودش رو از این راه دست می آورد. اینقدر پول‌ها و مال‌های هنگفتی، مغازه‌ها و تجارت‌های بزرگی رو از این راه کسب کرده بود. میآمد پیش آقا میگه آقا پولمو بده، سودمو بده، اضافی پولمو اگر نداشت میگه پایمزدمو بده. این همه راه که آمدن پایمزدمو بده. آقا تو که بنزین مصرف نکردی، اون حرفا نیست. آمد در خانه رو زد، هر چی این زنه گفت شوهرم نیست، هیچی ندارم تو خانه. گفت من به خدا قسم نمیرم، باید آبروی شما رو ببرم، امروز حیثیت شما رو میبرم. گفت هیچی نداره، فقط یک گردن رو از یکی گدایی کردیم، گردن گوسفند گوشت نداره. گفت همونو بده. همون گردن رو از دست زن گرفت، وگرنه گفت به تجاوز خواهم کرد، نعوذ بالله من ذلک. زن مجبور شد این گردن گوسفند رو بهش داد. آمد به خانه، زنش گفت که نون نداریم، هیزم نداریم. گفت الان میرم جای بدهکار دیگه. آمد پیش اون، یا آبروتی میبرم یا پولمو بده یا اینقدر هیزم رو نمیدونم آرد بده بهم. از اونم گرفت، از پول سود ربا. آمد غذا درست کرد، نشسته بود که غذا درست بشه، گدایی آمد در خانه رو کوبید. آمد گفت چیه؟ گفت بدید به رضای خدا. گفت برو گم شو، من خودم رفتم برای نهارم از این طرف اون طرف گدایی کردم، اونم بدم به تو، من خودم چه بخورم؟ اون گدایی نبود، فرشته خدا بود. تبسم کرد و رفت. به زنش داد کشید، حبیب تا این زن چرا دیر میکنه، برو غذا رو بردار و بیار، گرسنمه گشنمه، مگر نمیبینی که از صبح چه بلا و چه زحمتایی کشیدن؟ زن رفت که سر غذا رو باز بکنه، دید تمام این گوشت و برنج تبدیل شده به خون سیاه. جیغی کشید، گفت حبیب. گفت چیه؟ گفت بیا غذا رو ببین. امروز در دنیا که دارالجزا نیست، الله عزوجل با ما این عمل رو کرده، غذای ما رو تبدیل به خون سیاه کرده. چه جوابی خواهیم داشت و با چه روی حاضر خواهیم شد روز قیامت در پیشگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ اونجا رسول الله بگه ای حبیب و ای جوان مسلمان، من حمزه رو برای تو پاره کردم، من سمیه ها برای شما تکه تکه کردم، من خونم رو در احد ریختم تا گلزار بشه جهان، تا جوان ها همه زنده بشن. چه کار کردی؟ چه جوابی در این جوان مسلمان؟ خدا نکنه رسول الله روز قیامت ما این سوال رو کنه.
رسول الله بیاد خونخواهی حمزه بکنه، خونخواهی مصعب بکنه. عمر رو تو محراب شهید کرده برای تو، عثمان تو قرآن تکه تکه کرده برای تو چه کار کردی؟ بی مصرف چند تا جوان معتاد بی مصرف تحویل جامعه بشری دادی، با ساز و سرنا عروسی تو خنجر زهراگین به قلب رسول الله زدی. حبیب بلند شد جیغی کشید گفت خدایا این چراغ قرمز توه، تو خدا من نکشته من جبران کنم، کجا برم؟ برو پیش امام حسن بصری یکی از اولیای خدا، برو بگو که من آمدم پیش خدا، من آمدم در خدا رو بزنم، درهای امید بروی من بسته شده، بگشای خدایا تو گشاینده تویی. آمد وسط راه تعدادی از کودکان بچه های 5 ساله و 6 ساله داشتن بازی میکردن، همین که چشمشان به حبیب افتاد همین بچه ها جیغ کشیدن که بچه ها، یکی از کودکان صدا کرد بچه ها فرار کنید که حبیب سودخوار می آید، مبادا گرد و غبار او به بدن من و شما بشیند و خدا ما رو وارد جهنم کند. حبیب جیغی کشید گفت پروردگارا من چقدر روسیاهم، شعر خوان که خداوند از افعال شمیع خود پشیمانم، عنایت ما مگیر از من که دلتنگ و پریشانم. هوا از یک طرف شیطان یک سو، نفس از یک راه، منم اندر میان تنها به حال خویش حیرانم. تو خود گفتی که دعوت کن، خدایا اجابت مییابی ای بنده، گناهکارم تو را یا حضرت غفار میخوانم. ای خدا آری که حال دل نالان داری، احوال دل شکست داران داری. خدایا پروردگارا همه این درها بسته شده، امروز این بچه ها از نزد من فرار میکنم. خدایا من یک بدبخت شدم، اینقدر روسیا شدم. خدایا پروردگارا محمدی نیست که برد، ابوبکری نیست، عمری نیست. خدایا تو خود دستمو بگیر برم پیش حسن بصری. آمد گفت حسن توبه کردم، اشتباه کردم، آمدم برگردم، توبه از اعمال نامحمود کن، ای زیان اندیش فکر سود کن، تیزی دندان تو را رسوا کند، دیده ادراک را اعما کند، این علفزار جهان هیچ است هیچ، تو بر این مرحوم ای نادم مپیچ. حسن گفت برو برگرد همه قرضداران رو سود و سودخواران رو بده، توبه کن از تایده. گفت توبه کردم، کلمه رو خوند نزد حسن، برگشت آمد به راهش که ناگهان به مرتبه همون بچه ها سر راه ثبت شدن. گوش بدید اینجا رو، همون بچه ها رو دید، ناگهان همون طفل به صدا در آمد، همون طفلی که 10 دقیقه پیش گفت بچه ها فرار کنید که حبیب سودخوار میاد، دوباره جیغ کشید گفت بچه ها جمع بشید که حبیب توبه کننده میآید، غبار او به سر رویتان بشیرد تا خدا به برکت گرد و غبار او شما را به بهشت ببرد. الله اکبر. این تحول از کجاست؟ خدای عزوجل میگه ای یک دل 100 دل یک دل کن، هرچه غیر از ماست آن را یله کن. ای کسی که دلت باید یک دل باشه ولی 100 تا دل کردی، دلت رو یک دل کن، هرچه غیر از ماست آن را یله کن. یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، گر کار تو بر نیامدن گه گله کن. این دل رو در آستانه خدا قرار بده، دلت رو به خدا بده، دلت رو خانه خدا کن تا الله عزوجل اونجا خودشو جا بده. میگه دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من. خدا داره میگه دلت را خانه من کن،
کن مصفا کردنش با من، به من درد دل افشا کن مداوا کردنش با من، مداوا کردنش با من. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش. خدا در میگه من خریدار اشک تو هم. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیاور قطره ای اخلاص که دریا کردنش با من. اگر گم کرده ای جانا کلید خانه ما را، اگر گم کرده ای جانا کلید خانه ما را، بیا یک دم تو با ما باش که پیدا کردنش با من، که پیدا کردنش با من. به من گو حاجت خود را، خدا میگه به من بگو، به من گو حاجت خود را، اجابت می کنم آن را، طلب کن آنچه را خواهی، مهیا کردنش با من، مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حساب را، بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را، بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. اگر درها به رویت بسته شد دل بد مکن بازا. الله اکبر. میگه اگر درها به رویت بسته شد دل بد مکن بازا، در این خانه دقل باف کن که هموا کردنش با من. اینجا رو گوش بده. اگر عمری گناه کردی مشو نمید از رحمت، اگر عمری گناه کردی مشو نمید از رحمت. تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. خدای عزوجل داره میگه تو توبه نامه را بنویس، من الله امضا میکنم بازا هر آنچه هستی بازا، گر گبر و یهود و بت پرستی بازا، این درگاه ما درگاه امیدی نیست. صدام اگر توبه شکستی بازا، تو دستتو بده، من خدا میکشمت بالا، تو موی بیشاری تو بده. بی انصاف فقط دستتو دراز کن که خدا بگیره. تو یک قدم بردار من 100 قدم، تو یواش بیا من خدا بدا منتظر تو جوانم، میخواد ترسی باشه تو غم تو شادی. خدایا این دوتا جوان قدمشو برداشتن، تو رو خدا به حرمت این مسجد بقیهشو بگیر. سروران عزیز، خدا که اینقدر رؤوف و رحیمه، چرا ما ازش کناره گرفتیم؟ چرا دور شدیم؟ و دنباله حدیث وقت گذشت. رسول خدا میفرماید هرگاه قوم در خرید و فروش خیانت کنن، به اونجا کلاه برداری کنن، الله عزوجل قحط و گرانی رو بر اونها میاره. قحط سالی از کجاست؟ و ما همه رفتن زمین ها رو بیمه کردن، فکر میکنید با بیمه مشکلتون حل میشه. نه، خدا گواهه. زندگی میخواد، زندگی آمد برای بندگی، زندگی بی بندگی شرمندگی. در به صورت آدمی انسان بودی، احمد و بوجهل هم یکسان بودی. آنچه میبینی خلاف آدمن، نیستن آدم خلاف آدمن. آقا میرسی صبح تا شب سری 10 نفر کلاه میذاره، شب میاد کلاه خود رو کج میذاره، میگه خانم سر چندین نفر کلاه گذاشتن، ای بی غیرت کلاه گذاشتی دلت خوشه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم از کنار به اصطلاح من شما خرمن گندمی داشت رد میشد، گندم کوبیده، پیامبر خدا دست برد دید که روی گندما خشکه ولی زیرشون تر خیسه. رسول خدا فرمود مالکیه؟ گفت صحابه گفت من یا رسول الله. گفت حال
من غشنا فلیس منا، هر کس به امت من خیانت بکنه از امت من نیست. ابو حنیفه رحمت الله علیه تاجر بود، پارچه فروش. یکی از پارچه‌هاش مورد داشت، به شریکش گفت عبدالرحمن این پارچه رو وقتی خواستی بفروشی بگی معیوبه، یادت نره. گفت چشم استادم. هنگامی که میخواست بفروشه فراموش کرد. آمد امام سوال کرد، گفت بشو؟ گفت نه. گفت مشتری کجا رفت؟ گفت نمیشناختم، نمیدونم. گفت تمام این پول این پارچه ها رو من نمیخوام که مبادا یک ریال مال مشتبه و حرام بیاد تو زندگی و زندگی رو خرد بکنه. حالا ما ماشاءالله مار مخوریم، تازه افعی میشیم. نو حاجی ما میره به حج برای از حجاج نو کلاهگذاری رو یاد میگیره. جوان ما بعد اینکه ازدواج میکنه نو تازه چالو چولای زندگی رو یاد میگیره، کلاهگذاری یاد. این واقعا خیانته. یکی از برادران تعریف میکرد، میگفت که بنگاه ماشین داشت، ماشین فروشی رو. بعد آمده بود یک هر ماشینی که میخواست بفروشه یک تکه نان خشک میکند میگذاشت تو داشبورد ماشین. هر کس میاد این ماشین رو بخره میگفت عیبش چیه؟ دیفرانسیالش، موتوریش، این زیر پاش، فرمون جلوبندیش. میگفت برش کن آقا، خدا گواه این ماشین نیم داره. میگفت این ماشین نیم داره، قسم میخورم زنتلا گفتم گیرو بودم این ماشین نیم داره. حالا بنده خدا میگه من میدونم اسلام ماشین برکت داره، خبر نداره که این اضافه نون خشک که تو نون خشک انداختی تو ماشین، میگی ماشین نیم داره. آقا میخواد گوسفند رو ببره بفروشه، اون قدر گوسفند ها رو میاد بدون نمک میدن، آب میدن، فلان میدن که بعضی از گوسفندها حتی به کشتارگاه نمیرسه، تو راه میترکه و از بین میره. به اصطلاح خودشون میخوان کلاه بگذارن 10 تومان. یاد به خدا قسم این برکت چرا به روزی کم نیست. امروز فقیرترین ما از ثروتمندترین مردم 10 سال قبل بیشتر پول داره، ولی چرا سیر نمیشیم؟ چون که برکت نیست. رسول الله صلی الله علیه و آله دنبال حدیث میفرماید که هرگاه امت من به معصیت و گناه عادت بکنه الله ذوالجلال برکت را از زندگی میگیره. امروز برکت رفته از خانه ها، پول زیاده برکت نیست، ماشین زیاده برکت نیست، زن و بچه و اولاد زیاده برکت نیست. اینها دیگه مشکل زاست. خدا دعا بکنید الله ذوالجلال برکت در زندگی ما بیاره. پس پیامبر فرمودن که هرگاه قومی در کلاهگذاری بکنه در بقیه جاها، در خرید فروش ها، الله عزوجل قحطساری رو میاره، خشکی رو میاره. حالا تو هر چه دعا بکن فایده ای نداره. من مگه تونتون رد بشم؟ پیامبر خدا دنبال فرمودن هرگاه الله عزوجل قحطساری رو، نزولات بارانی رو نمیده، اونجا قوم زکات رو ادا نکردن. و هرگاه فرمودن بر کتاب خدا عامل نباشن، الله عزوجل اختلاف و جنگ و دشمنان رو بر اونها مسلط میکنه. لذا سروران عزیز، برادران بزرگوار، من نیامدم خدای نکرده شما رو عزادار بکنم و یا بگید آمده اینجا شروع کردم به گریه کردن. نه، این اشک شوقه، اشک شادی است، چون که 4 تا جوان مسلمان امروز به هم میرسن، با هم عقد اسلامی و پیوند اسلامی رو به هم دیگر پیوند میدن. لذا بیایید واقعا یاد بگیرید، اینها برای ما اسوه باشن. اینطوری نباشه که فقط این 2 مراسم شده خدا حافظ. نه، همیشه از این علما استفاده بکنید. به مراسم ما مراسم اسلامی الحمدلله جوان‌ها بیدار شدن، الان همه جا جوان‌ها سر میکنن مراسم رو مراسم اسلامی بگیرن. ما در قبل از ماه رمضان بالای 20 تا مراسم اسلامی رفتم، فقط بنده رفتم سخنرانی کردم در استان‌های مختلف، در شهرهای مختلف. و الان نوبت گرفتم، پشت نوبتم بس هفته آینده در تربت جام، هفته بعدترش در احمدآباد سولان، 6 تا عروسی در سیستان و بلوچستان با هم گرفتن. در احمدآباد خود تباتکان مشهد 2 تا عروسی هست. همه اینها به هر حال جد و جهد و دعای جوانان هست که الحمدلله قبول شده و جوانان از گناه دیگه خسته شدن، واقعا متوجه شدن دیگه گناه فایده ای نداره و راهی را از پیش نخواهد برد. پس سروران عزیز، بیایید همه ما فرزندان ما رو، جوانان ما رو انشاءالله در مراسم اسلامی برای اونها بگیریم و از محضر علما استفاده بکنیم. حالا مرد میدان کیه؟ مثل به تبلیغی ها میگه نه، در حال میگه نه، فتنه میکنیم ولی هر کس که حاضر انشاءالله داماد بشه یا هر کس حاضر در آینده پسری، برادرزاده‌ای، عموزاده‌ای قومخیش رو داماد بکنه اسلامی، عروس یا داماد اسلامی بگیره، مرد میدان بلند بشه ببین چند نفر هستن، دستش رو بلند بکنن. احسنت ماشاءالله. مولوی اسماعیل الدین میگم اینا ماشاءالله احسنت، روان زیاد شد. همه انشاءالله هستید. خدا من جزای خیر بده انشاءالله. خدا من شما رو حفظ بکنه. ما توی عروسی رفتیم به قسمت جلگلان ترکمن، من همینجا میگم همین که بعد از سخنرانی گفتم برادر اونهایی که میخوان داماد بشن بلند شد اسمشون رو بریزن، دیدم پیرمرد و جوان همه بلند شدن از سر جاشون. گفتم پیرمرد شما که ما امشب به اشتها آمدیم زن 3-4 رو بگیریم. گفتم این کارو نکنید، باز خانم‌ها بعداً با ما جنگ و دعوا میکنن. شما دیگه پیر شدید، به هر حال جوونا رو دعوت بکنید، عروسی اسلامی بگیرید تا اینکه ان شاء الله منطقه ما اسلامی بشه و گناهان کاملا مبارزه شه. من که از اینکه در خدمت شما سروران
شرف حضور پیدا کردم. بسیار خوشحال و خرسندم از محضر علما و بی جناب مولانا عزیزی، جناب مولانا شیرعلی و مولانا رامی، بقیه علمایی که هستن من اسمشون رو متاسفانه برام ندارم. این جوان مولوی، جوانی که قرائت رو خوان، همه این بزرگواران واقعا تبریک میگم به خاطر اینکه اینها دستندار کار بودن و بانی این مجلس این بزرگواران بودن. ما فقط لغلق زبان بود و گستاخی در محضرشون. امیدوارم که ما رو ببخشن و شما بزرگواران و همچنین خواهران محترمه امید است که خدای سبحان به اون چی گفته شد توفیق عمل کردن عنایت بفرماید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.